تمام این مسیر باز هم منو برد به اون نقطه‌ای که خودم اعتقاد داشتم بهش که تمام این ابزارها در جایی کار میکنه که تو نگاهی که به زندگی رو داری با این ابزارها هماهنگ کرده باشی. مدیتیشن به من کمک میکنه که من زندگی رو زندگی کنم. یعنی اگر من با فردی مثلا الان با شما نشستم صحبت میکنم یا با یک دوستی نشستم دارم صحبت میکنم، بتونم تمام قد برای اون دوست و اون گفتگو و اون تایمی که ما با هم داریم حضور داشته باشم. چون من اعتماد به زندگی رو بیشتر از این که دارم اصلا هستم. تجربه مدیتیشن برای هر کسی منحصر به فرده. حالا چجوری بریم مدیتیشن کنیم؟ برای بعضی‌ها ممکنه راحت باشه، برای بعضی‌ها احساس کنن سخته. به پادکست هیچ مگو خوش اومدید. ما اینجا کنار همیم تا درباره سفرهای درونی، ذهن آگاهی، مدیتیشن، فیزیک کوانتوم، روح و انرژی حرف بزنیم. با میهمانانمون درباره لحظاتی صحبت کنیم که سکوت تبدیل به صدا میشه و آگاهی در سطحی عمیق‌تر به خودش شکل میگیره. من علی هستم با پادکست هیچ مگو و امروز میزبان مریم کارگر عزیز هستم. مریم ساکن تورنتو کاناداست، مدرس مدیتیشن و یوگا که در زمینه ذهن آگاهی به صورت حرفه‌ای سالها فعالیت میکنه. مریم جان، به برنامه هیچ مگو خوش اومدید. سلام علی جان، ممنون از دعوتت. امیدوارم که این پادکست و در واقع صدایی که اینجا هست برکت و گشایش برای خودت و همه کسانی که این صدا رو میشنوند داشته باشه. سپاسگزارم از شما. مریم جون، شما سال هاست که خودتون رو وقف یادگیری و آموزش کردین و مهارت‌های مختلفی هم تجربه کردین، از کوانتوم هیلینگ هیپنوسیس گرفته تا ریکی تا انرژی درمانی و غیره. اگر بخواین از آغاز مسیر درونیتون صحبت کنید، چه لحظه یا تجربه‌ای بود که شما رو به این سمت کشوند؟ حقیقت این که من از زمانی که خیلی سنم کم بود، شاید بگم 8-9 سالگی، علاقه زیادی داشتم به هر چیزی که غیر از روتین زندگی معموله، یعنی غیر از اون 2 تا 4 تایی که در واقع تو مدرسه یاد میگیریم. حالا چه با مطالعه، چه با سوال و پرسش از دیگران، چه با تحقیق. حالا اون زمان که ما در واقع اینترنت و چت جی پی تی نداشتیم که بخوایم اینقدر بتونیم وسیع سرچ بکنیم، ولی به هر حال یه چیزی بود که من بیشتر از اون چیزی که در واقع در زندگی معمول تجربه میشد میخواستم. و حالا شروع شد با مطالعاتی توی روانشناسی، یه مطالعات محدودتری توی فلسفه، و بعد آشنا شدم با یه سری از قسمت‌هایی به اسم، حالا ما میگیم معنویت یا عرفان، در حدی که من از رشته ریاضی سالی که قرار بود کنکور بدم میخواستم در واقع تغییر رشته بدم که حالا بنا به دلایلی نشد و وقتش نبود و رسید به حالا سالهای بعد که با وجود اینکه رشتم ریاضی بود، ولی تمام زمانی که مطالعه غیر درسی داشتم یا زمانی داشتم که میتونستم یه چیزی رو یاد بگیرم یا یه کلاسی برم، حتما توی یکی از این زمینه ها بود. و این گذشت تا شاید بگم نقطه عطفش سال 2012 بود که من یک در واقع یک سمینار مانندی بود که شرکت کردم و اونجا یه سری نکات، انگار یه سری کلیدواژه برای من باز شد که تونستم بیشتر دوباره تحقیق کنم توی اون قصه و آموزش ببینم و مسیر رسید به جایی که من مهاجرت کردم 8 سال پیش به تورنتو و توی این فضا خب بیشتر فعال شدم. اینجا دستم بازتر بود، میتونستم آموزش‌هایی رو به شکل آنلاین یا حضوری با کشورهای دیگه داشته باشم. شما هندم رفتین حتی؟ بله. و این باعث شد که کم کم درهای مختلفی باز بشه و معنایی پشت هر کدوم از این واژه‌ها داشت انگار برای من ساخته میشد تا حدود 4 سال پیش که یک چرخش اساسی دادم. یعنی متوجه شدم که من تمام تایمی که دارم کاری که حالا مربوط به اون شاخه ریاضیه
میکنم، البته که ادامه تحصیلم و یه جایی واقعا متوقف کرده بودم، ولی اونجا در واقع فیلد کاریم هم عوض کردم. یعنی با همه اون ترس هایی که در پشت ذهنم بود که حالا فردا چی میشه، حالا پس این همه درس خوندم چی میشه، این همه کار کردم چی میشه، اون ترس هایی که خب هممون طبق اون الگوهای در واقع فرهنگیمون داریم. ولی یه جایی طبق یک جمله‌ای که همیشه تو ذهنم هست که یه در واقع کارآفرین خیلی بزرگ و نمونه‌ای که روحشون شاد توی ایران به من گفتن که هر وقت خواستی رو به جلو بری همه پلای پشت سرتو خراب کن. البته که این به این معنی نیست که بدون فکر و بدون برنامه واقعا آدم پلای پشت سرشو خراب کنه و قطعاً مسیر خوبی براش باز میشه، ولی خب برای من کافی بود. یعنی انقدر من خودمو توی شرایط مختلف سنجیده بودم، وقتی میدیدم بعد از مثلا 12 ساعت کار خسته ولی باز با این شوق حاضرم مثلا یک ورکشاپ یا یک سمینار رو شرکت کنم با ایران که خب زمانش با ما هماهنگ نبود و ساعت مثلا 1 شب ما شروع میشد تا 6 صبح و من دوباره صبح باید میرفتم سر کار و من اصلا اعتراضی به این موضوع نداشتم. خیلی با شوق و لذت میشستم با کمال میل. آره که تو شما هست. دفترمو می آوردم و یه جامدادی با خودکارهای رنگای مختلف و یعنی یه ذوقی رو در خودم میدیدم که بهم نشون میداد که این زنده است، این فکر نیست، این یک هیجان نیست که کوتاه مدت باشه و بخواد تموم بشه. البته که من اون تم معلم بودنم و از بچگی داشتم، ولی خب یه جاهای آدم نمیبین. ولی الان که به گذشته نگاه میکنیم میبینین همه اونا اون کشش درونی شما بود، یه کالینگ براتون بود که مسیرتون کجاست. آره دقیقاً، انگار یه جور اثرگذاریشو آدم نمیخواد ببینه. نمیدونم حالا دلیلش چی بود، ولی شاید برای من شخصا این بود که من همیشه از این قصه که منیت بزرگی داشته باشم میترسیدم. یعنی همیشه سعی میکردم خودمو خیلی کمتر از اون چیزی که هستم ببینم. شاید مثلا از این قصه بوده، نمیدونم واقعا دلیلش چی بود اون زمان، ولی به هر حال من از این که من صحبت کنم، من اینو میگم یا من تونستم این کارو بکنم همیشه در میرفتم. هنوزم همینم، یعنی هنوزم الان مثلا من خودمو نمیتونم یک معلم، یک مربی، یک کسی که داره درس میده معرفی، چون حقیقتا این بحثی که مثلا ما راجبه حالا چه مدیتیشن، چه یوگا، چه هر فضای دیگه‌ای که داریم میکنیم انتها نداره. من چطور میتونم خودمو یک معلم معرفی بکنم؟ شما عملا دارین اینجا تدریس میکنید مدیتیشن و یوگا رو، ولی درک میکنم که به چی دارین اشاره میکنید، این که اون شاید برچسب استادی توی یک زمینه ای از اون فاصله میگیرید و اینو کاملا برای من محسوسه. و این رسید به 4 سال پیش که من دیگه کلن فیلد کاریمو عوض کردم و ترجیح دادم که اون مسیری که در واقع اون حس درونی خودم، حس قلبی خودم شاهده بر این که در واقع لذت بخشتر میکنه زندگی رو برای من، چون آدم توی یه سنی دیگه احساس میکنه که خب زمان زیادی از وقتی که داشته گذشته و الان باید کاری رو بکنه که دوست داره و این برگردون منو در واقع توی مسیر که بتونم زمان بیشتری داشته باشم برای یادگیری، برای تجربه کردن، برای صحبت کردن، برای نگاه کردن به زندگی با یک در واقع لنز دیگه‌ای و شروع کردم انگار یه داستان‌هایی رو، یه سناریویی رو پشت همه این قصه ها ساختن. حالا بحثش خیلی مفصله که حالا توی همه این ترینینگایی که از ریکی در واقع خیلی حرفه‌ای تر شروع شد و حالا تا به آخریش که رسید به در واقع یوگا، تمام این مسیر باز هم منو برد به اون نقطه‌ای که خودم اعتقاد داشتم بهش که تمام این ابزارها در جایی کار میکنه که تو نگاهی که به زندگی رو داری با این ابزارها هماهنگ کرده باشی. یعنی تجربه های خیلی زیادی توی مثلا که حالا ما بهش میگیم مثلا ساوند هیلینگ، چاکرا هیلینگ، نمیدونم مدیتیشن کردن، یوگا کردن، تایچی، تمام اینا منو رسون به اون جایی که چقدر زیباتر میشه و چقدر مؤثرتر و کاربردیتر میشه زمانی که ما فلسفه پشت اینها رو بدونیم
و خب این خیلی بیشتر من در جهت یادگیری به جهت آموزش، یعنی به جهت اینکه نه حالا آموزش به معنی اینکه من این توانمندی و این اطلاعات رو بچینم کنار هم که کسی که مشتاقه که یوگا رو انجام بده، کسی که مشتاقه که راجع به مثلا صداها بدونه، کسی که مشتاق راجع به مدیتیشن بدونه، قبلش یه نگاهی داشته باشه که قراره چه اتفاقی بیفته. چون اون داستانی که براش ساخته میشه است که باعث میشه اون آدم اون کار رو انجام بده یا نه، وگرنه خب میشه مثل اتفاقی که امروز داره میفته، اطلاعات بی نهایت در دسترسمونه، هممون میدونیم چی خوبه چی بده، خیلی از حتی اثبات علمی، کاربردی، معنوی واژه ها رو میدونیم ولی عمل نمی کنیم. به قول معروف میگن یک اقیانوسی شدیم به وسعت بی نهایت و به عمق یک بند انگشت و اینا همه زمانی کار میکنه که من حتی اگه شده بند انگشتی از این اقیانوس بدونم اونو شروع کنم انجام بدم. یعنی علاقه‌مند به دونستن با اینکه کسی که علاقه‌مند به انجام دادنه، دو تا فضای مختلف میشه. حالا شما، من یه سوالی داشتم برای الان نبود ولی چون الان این رو مطرح کردیم میخوام بگم، آیا میشه آدمی مثلا 10 سال نشسته داره مدیتیشن میکنه و هنوز توی اون حالت ایگویی داره مدیتیشن میکنه، براش کار نمیکنه؟ این چیزی که شما گفتین اون آگاهیه به این داستان ربط داره؟ من خیلی نمیخوام راجع به اون چیزی که خوب نیست امروز و داره تجربه میشه صحبت بکنم، ولی اگه بخوام خیلی خلاصه بگم، در حقیقت ما میتونیم حتی از مدیتیشن که در واقع ابزاری بوده برای از 3500 سال تا 4000 سال پیش در خود ایران، در هند، که ابزاری بوده برای اتصال به اون آگاهی ناب، ابزاری بوده برای دیدن و تجربه بودن با تجربه رهایی، یعنی بدون اینکه خواسته این وسط باشه، در واقع حتی برای چند دقیقه تجربه بوده که خب حالا منجر شده به یه سری از آدمای خاص که تجربه روشن ضمیری هم داشتن. ولی ما از همین مدیتیشن هم میتونیم در این جهت استفاده بکنیم، یعنی یاد گرفتیم که نقاب‌هایی رو بزنیم که زیر اون نقاب‌ها بتونیم زندگی کنیم. هر نقابی به شکل حالا مدرک تحصیلی، شأن اجتماعی، سمتی که در جایی که کار میکنیم داریم، خانواده‌ای که داریم، کشوری که زندگی میکنیم، یا چیزایی که بلدیم، مسائلی که مثلا این کتاب رو حفظیم، اون شعر رو بلدیم، حتی قاب میکنیم میزنیم به دیوار بدون اینکه مثلا مفهومش رو زندگی کرده باشیم، یعنی لمس کرده باشیم، در حالی که تمام این فضا داره یه هدزاپی به ما میده، یک تمرینی به ما میده که حتی شده برای چند دقیقه ما از این خواستن، از این فضایی که در واقع ایجاد شده یه فاصله‌ای بگیریم، یک فضا باز کنیم، یک ناظری بشیم بر اون چیزی که داره اتفاق میفته، که حالا اگر وقت باشه بعد میگیم که خب حالا چه اتفاقاتی قراره بیفته، ولی این نگاه پشتش خیلی مهمه. برای همین اگر قرار هر موضوعی رو شروع کنیم به انجام دادن و فکر میکنیم که انجام دادنش یعنی من اراده دارم و انجام ندادنش یعنی من اراده ندارم، این تو نگاه شخصی من در واقع کاربردی نداره. به جای این ما به این نکته آگاه باشیم که پشت اون چیزی که من انجام میدم به عنوان روتین داستانی هماهنگ وجود داره، یعنی داستانی داره که ستایش میکنه بودن مدیتیشن رو در زندگی من. چرا؟ به این دلیل، حالا ممکنه این دلایل معنوی باشه و چه خوب که اتفاقا این دلایل برگرفته از تمام چیزهایی باشه که ما تجربه می‌کنیم، یعنی دلیل معنویشو بدونیم، عرفانیشو بدونیم، علمیشو بدونیم تو مغزمون چه اتفاقی میفته. اینها همه باعث میشه توی اون در واقع ساختار مغزمون اتفاقی بیفته که مغز به من اجازه انجام این کارو بده. یعنی ما مجوزی رو میگیریم و بعد با اون انجام دادن کوتاه مدتش یا دراز مدتش این تبدیل به یه عادت میشه، در عین حالی که ما اون نگاه رو پشتش داریم، یعنی حواسم هست به محض اینکه دوباره میخوام بیفتم توی منی که خواسته داره، این نگاه منو برمیگردونه به مسیر اصلی. از نگاه شما این اشتباهی که ما خواسته داشته باشیم، چون من یه مفهومی رو درک میکنم، این که ما خیلی وقتا از نقصان و کمبود یک چیزی رو میخوایم
ولی خیلی وقتا میتونیم توی اون حالت روحی، حالت درک و آگاهی باشیم که بریم به سمت فراوانی که هست، ما فقط دریافتش نمی کنیم. یعنی با اون باورهایی که محدودش کردیم دریافتش نمی کنیم. آیا از نظر شما کسی که کار مدیتیشن انجام میده، اون کسی که سعی میکنه فرصتی رو به خودش بده که اون آرامش، اون ارتباط رو برقرار کنه، آیا به عنوان کسی که روی زمین داره زندگی میکنه نمیتونه انتخاب داشته باشه که چه چیزی رو تجربه کنه، چه چیزی رو میخواد توی این زندگی تجربه کنه یا جور دیگه ای زندگی کنه؟ نه، من منظورم بیشتر این بود که خب همه حالا این تلاش ها، تمام این خواسته ها، تمام این در واقع امتحان کردن مسیرهای جدید در نهایت برای اینه که ما رو به شادی و آرامش برسونه. یعنی ما در واقع دنبال اینیم که تو زندگیمون این شادی و آرامش رو تجربه بکنیم. در حالی که ما میبینیم خیلی از آدم‌هایی که مسیرهای مختلفی رو تجربه کردن، از لحاظ مالی به جایگاه بالایی رسیدن یا از لحاظ شأن اجتماعی به جایگاه بالایی رسیدن، ولی همچنان اون آرامش درونی رو تجربه نمی‌کنن، همچنان اون شادی درونی رو تجربه نمی‌کنن. یکی از چیزایی که در واقع شاید بد قصه شده توی زندگی ما، منافات مسیر معنوی با زندگی واقعیه و این خیلی نکته مهمیه. ما تصویری که از فردی که مدیتیشن میکنه، اولین تصویری که در ذهنمون میاد بالا معمولاً یه آدمیه که با یه لباس خیلی گشادی نشسته توی یک معبدی یا سر یک کوهی یا وسط یک یخبندونی و خیلی قیافه ژولیده پولیده‌ای داره و هیچ مثلا اقوام و فامیل و خانواده‌ای و کاری و وابستگی مالی و اجتماعی هیچ چیزی نداره و نشسته اونجا فارغ از غم دنیا مدیتیشن میکنه. این تصویر باعث میشه که منی که امروز در این بدن با این چالش‌های زندگی روبرو هستم در واقع نتونم بپذیرم که یک فردی مثل اون که داره مدیتیشن میکنه اون تجربهش به درد امروز من میخوره. پس ما چیزی که باید اول تغییر بدیم این تصویره. یعنی ما مثالهایی رو پیدا کنیم، در واقع ما داستانی از مدیتیشن برای خودمون بسازیم که آدمهایی رو امروز پیدا بکنیم، داستانهایی رو ببینیم، فیلمهایی رو ببینیم از آدمهایی که در همین بدن، در همین روزگار با همین چالش‌های زندگی میکنن و مدیتیشن میکنن. خوشحالن و آرامش دارن و تلاش میکنن و واقعا در مسیر کاریشون، در مسیر زندگیشون دارن تلاش میکنن، خانواده دارن، بچه دارن، همه در واقع کاری که یک انسان میتونه در زندگی زمینیش انجام بده رو دارن انجام میدن. این در واقع یه پوینت اصلیش اینه که یادمون بیاد که وقتی که من الان در این نقطه دارم زندگی میکنم، مدیتیشن به من کمک میکنه که من زندگی رو زندگی کنم. یعنی اگر من با فردی مثلا الان با شما نشستم صحبت میکنم یا با یک دوستی نشستم دارم صحبت میکنم، بتونم تمام قد برای اون دوست و اون گفتگو و اون تایمی که ما با هم داریم حضور داشته باشم. و این لازمش اینه که من یاد گرفته باشم چجوری حضور داشته باشم، یاد گرفته باشم چطوری زندگی کنم. ما زندگی که میکنیم واقعا تجربه زندگی نیست بیشتر اوقات. یعنی ما رانندگی میکنیم، داریم فکر میکنیم که وقتی رسیدم این کارو بکنم. دارم مثلا من غذا درست میکنم، دارم فکر میکنم امروز تجربه‌ای که داشتم مثلا چی بود و تحلیلای خب شخصی خودم دارم. یعنی ما تجربه‌ای که داریم توی زندگی میکنیم تجربه زندگی نیست. ما داریم افکار خودمونو در واقع شاخ و برگ میدیم و همونا رو داریم تجربه میکنیم. مثلا وقتی که من دارم به خورشید نگاه میکنم، اگر من با تمام وجودم به این خورشید و به اون حیرانی که میتونم از اون دیدن اون خورشید تجربه بکنم دارم، تمام مکانیزم سیستم عصبی بدن منو داره در لحظه تغییر میده. چون فکرای ما که نمیتونیم فکرامون رو در واقع خاموش کنیم، چون اصلا فکرها معلوم نیست اصلا از کجا میاد، چجوری میاد و هیچ وقت کار ذهن همینه. ما هیچ وقت نمیتونیم بی فکر بشیم، ولی ما میتونیم از فکرمون فاصله بگیریم، ناظر باشیم بر فکرمون. بنابراین این که ما به خاطر این که انسان هستیم طبیعیه که ما دوست داشته باشیم که از لحاظ مالی در رفاه باشیم،
آرامش داشته باشیم، آسایش داشته باشیم، امنیت داشته باشیم، راجع به فردامون نگران. اینا حق طبیعی یک انسانه و حتما که باید داشته باشیم، ولی مسیری که انتخاب میکنیم براش درسته، مهمه. یعنی من مسیری رو انتخاب میکنم که مرتب در ذهنم، حالا ترس ها هم اومده بالا، حالا یه خواسته ایرم دارم، حالا میشینم 100 بارم روی کاغذ اون خواستم و مینویسم به امید اینکه به این خواسته میرسم، در حالی که مسیر رو ما میخوایم تغییر بدیم. یعنی ما میگیم اول ما میایم یک فضایی باز میکنیم، در واقع حالا ما توی اصطلاح میگیم اتصال به آگاهی یا وصل میشیم حالا به یک فضای خالی. معنیش در واقع همینه که ما از افکارمون فاصله میگیریم، که توی اصلا روانشناسی هم ما اینو داریم. وقتی این اتفاق میفته در واقع ما از اون همزاد پنداری با فکرمون جدا میشیم و اون مکانیزمی که سریع میخواد واکنش نشون بده در واقع آروم میشه، اون از اون سیستم جنگ و گریزمون در واقع فاصله میگیریم و قطعا بهتر میتونم فکر کنم، قطعا بیشتر میتونم خلاق باشم، حس امنیت رو بیشتر تجربه بکنم. حالا بشین فکر کن و چاره کن. این خیلی برای من نوعی میتونه کارساز باشه تا اینکه من بخوام مرتب فقط دنبال این باشم که خب، و قطعا کلی از ترس های من در این حالت بالاست. یعنی تمام اون چیزی که توی چه ژنم دارم از حالا نیاکانم و از گذشتم، چه چیزی که یاد گرفتم از طریق حتی یک فیلم، حتی یک ضرب المثل، و همه این ترس ها اومده بالا. حالا من میخوام مسیر رو باز کنم که در یک نقطه از زندگیم یک تصمیمی بگیرم. خب قطعاً تو زمانی که با یه چند دقیقه مدیتیشن ذهنت و بدنت رو آروم کردی و در واقع مغز و قلبت رو در یک همسویی قرار دادی که پشتش یه اعتماد به زندگیه، این باعث میشه که قطعاً مسیر بهتری برات باز بشه و حتماً که برکت به سمتت میاد. و اگر یک جایی هم خواسته‌ای داشتی که نشد، اگر واقعا اون اعتماده و ایمانه به جریان زندگی درست باشه، آزردت نمیکنه. این رو هم ایمان داریم که خیلی درش بوده که مسیری شاید قرار مسیر دیگه‌ای باشه به نحوی که من نمیدونم اون مسیر چیه. قرار نیست همه چی رو ما همین الان بدونیم. حتما هم تو زندگیمون این تجربه رو داشتیم، مثلا یه اتفاقی که خیلی دوست داشتیم بیفته نیفتاده، شاید در لحظه ما رو ناراحت کرده باشه، مقاومت ایجاد کرده باشه، ولی در مسیر دیدیم که چقدر خوب شد که اون اتفاق نیفتاد، چقدر به نفعم شد و خدا همیشه اینو بگیم خدا رحم کرد که نشد. این یک اعتمادی پشتشه، یک ایمانی پشتشه. چه خوب که ما در لحظه اینو با خودمون حمل کنیم. یعنی تلاشم رو میکنم، سعی میکنم از افکارم برای حتی چند دقیقه شده فاصله بگیرم تا اون اثری که حالا روی مغزم و روی بدنم هست اتفاق بیفته، ولی توی مسیر میدونم هر آنچه که به سمت من میاد گشایشی در زندگی من ایجاد میکنه. هر آنچه که در مسیر من نمیدونم واقعا لزوما خونه بزرگ داشتن قرار توش شادی تجربه بشه، قرار توش آرامش تجربه بشه، پس من اینو میسپارم، من تلاشمو میکنم، من خونه بزرگ دوست دارم، من این شغل رو دوست دارم، من دوست دارم توی رابطم. ولی آیا تو میدونی اگر توی رابطه با این آدم بری لزوما عشق رو قراره تجربه بکنی؟ قراره این برای تو زندگی تو سازنده باشه؟ کی میتونه اول و آخر قصه ها رو دیده باشه؟ یه ذره میخوام شفافترش کنم. من کارهای دکتر جودی اسپنزا خیلی دنبال میکنم. شما بری به اون احساسی که میخوای تجربه کنی. تجربه‌ام این باشه که در خونه‌ای زندگی کنم که توش آرامش دارم و جای امنمه. حالا اینکه این خونه چه جوری، از چه مسیری، چه جوری سر رو هم قرار بگیره، خلق بشه، ذهنم رو درگیر این جزئیات نمی‌کنم. نمیذارم اون گفتگوی ذهنی شروع کنه منو به خودش معطوف کنه و انرژی من رو بگیره. میام اون احساسی که میخوام تجربه کنم رو تصور میکنم، سعی میکنم تو لحظم، تو جایی که احساس میکنم آرامشم، این صداهای مغزم کمتر شده، به اون توجه کنم و اون مسیر رو برم، بدون اینکه بخوام پافشاری کنم رو نتیجه‌ای که دقیقاً میخوام اتفاق بیفته. و با این فرمون که حداقل تو زندگی شخصیم میرم جلو، آرامشم سر جاشه، لذتم سر جاشه و اون لحظه اکنونه خیلی بیشتر برام ملموسه. وقتی ما درباره مشاهده‌گر بودن صحبت میکنیم،
تفاوت بین فکر کردن و فکر بودن رو میشه برای ما توضیح بدید؟ اینو یکی از مکاتبی که در واقع خیلی زیبا اینو به تصویر کشته، مکتب زن، یا تو بودا هم البته ما اینو داریم، مثلا تجربه‌ای که توی مثلا دوره ویپاسانا هست، در واقع ناظر بودن به بدنه که یکی از انواع مدیتیشنه. یعنی نگاه میکنیم به هر آنچه که در این لحظه داره اتفاق میفته، بدون اینکه بخوایم تغییرش بدیم، بدون اینکه بخوایم لیبلی بزنیم، قضاوتش کنیم. فقط نگاه میکنیم. به افکارمون میان و میرن. حالا اصطلاحی که هست، مثلا آسمون یا امواج اقیانوسه. مثلا یه آسمون که ابرها درش شکل میگیرن و در واقع حرکت میکنن، آسمون هیچ وقت ماهیت خودش رو از دست نمیده و دنبال این ابرها راه نمیفته. آسمون اونجا هست. یا خورشید پشتش همیشه هست. حالا این ابرها، این فکرها میان و میرن. قرار نیست ما ماهیت خودمون رو با هر کدوم از این فکرها تغییر بدیم. و چون فکرهامون معمولاً زمانی که ما آگاه نیستیم، معمولاً از ترس هامون میاد بالا، بیشتر استرس ایجاد میکنه، بیشتر اخطار. و این سیستم طبیعی مغزمونه. یعنی ما میریم روی اون قسمت در واقع جنگ و گریزمون فعال شده و اون چیزی که داریم تجربه میکنیم مرتب این فکر هاست. حالا زمانی که شما با فکرها در واقع یکی میبینی خودتو، یعنی یه جایی میرسه انقدر ذهن شلوغه و ما به این فکرها خوراک دادیم که احساس میکنیم ما فکراییم دیگه. یعنی فکرها دقیقاً با خودمون یکی تجربه میشه. زمانی که فکرها رو نگاه میکنیم، اون چیزی که متوجه میشیم اینه که من فکر دارم. یعنی این فکر الان موجوده. چون میایم پشتش دیگه از اون مقاومت کم میشه. حالا اینا همه به زبون محاوره‌ای ماست. مهم نیست که الان در واقع تجربه علمی یا نگاه علمی چیه. مهم اینه که من الان بتونم برای خودم مثال قابل لمسی بزنم که این مثال در ذهن من باشه که زمانی که من با این چالش مواجهم، که استرس دارم، یه اتفاقی برام افتاده که نمیتونم ذهنم رو کنترل کنم، این مثال یادم باشه که زمانی که من با این فکرها یکی میشم، در واقع فکر میکنم خودم این فکرام و فکرها واقعیته و هیچ کاری از دستم بر نمیاد. و واقعا کاری از دستمون بر نمیاد، چون اصلا مکانیزم مغز ما اجازه نمیده ما بتونیم بریم توی اون پالس آرامش قرار بگیریم. ولی به محض اینکه کافیه با چند تا نفس عمیق چشممو ببندم، و حالا در زمانهایی که خیلی اضطراب بالاست، البته ما میگیم که اگر طرف نمیتونه چشمشو ببنده، چشمشو نبنده، فقط یه جوری چشم رو در واقع محدوده بینایی رو، چون ما بیشتر از 70% دریافتی که داریم از دیدنه و زمانی که ما چشممون رو میبندیم، حالا چه به طور کامل چه نیمه بسته، این دیت هایی که وارد مغزمون میشه رو داریم در واقع جلوشو میگیریم و این باعث میشه که بیشتر بتونیم رو نفسمون تمرکز کنیم، یه نفس عمیق. و وقتی که من این نگاه رو، این داستان رو پشتش دارم که الان من دارم از ذهنم فاصله میگیرم و دارم فکرامو نگاه میکنم، الان چه احساسی تو بدنم داره تجربه میشه، مثلا اضطراب، کجای بدنمه، بدنمو نگاه میکنم میبینم خب مثلا من سر معدم فشردگی حس میکنم، خب متوجه میشم که این فشردگی اینجاست، نفس عمیق میکشم و این فشردگی رو سعی میکنم توی بدنم باز کنم و فکرامو نگاه. خب این در واقع یک فضایی رو باز میکنه برای بدن که اکسیژن رسانی بیشتر بشه، اون قسمتی که از آمیگدالا که مسئول استرس توی مغز که فعال شده و در واقع داره کار میکنه آروم بشه و اون قسمت قشر پیش پیشانی مغز که پریفرانتال کورتکس هست که مسئول در واقع اجرا و تصمیم گیری های ماست، اون بیشتر فعال میشه. یعنی تو میشی آدمی که مسلط به زبون خودمون به خودش. حالا حتی 1 دقیقه، حتی 1 نفس. چرا ما توی در واقع فرهنگ خودمون هم داریم دیگه. سعدی میگه که در هر نفس 2 نعمت موجود است و بر هر نعمت شکری واجب. یعنی میگه 1 نفس و ما همه این شعر رو حفظیم و قاب کردیم زدیم به دیوار خونه و نمیدونیم یعنی چی. کافی همین 1 بیت رو ما بگیریم و هیچ مطالعه دیگه نکنیم، همین 1 بیت رو تمرین کنیم. چرا هر نفسی که برایت ممد حیات است، فرو می رود ممد حیات است، و چون برایت مفرح ذات. همین تمامه برای ما. یعنی کل قصه تو همین گفته شد.
یعنی تو انقدر روی این نفس میتونی مانور بدی. حالا ما چند تا نفس از صبح تا شب میکشیم و کدومش رو با این نگاه میکشیم که این نفسی که داره میره چه کاری داره انجام میده. حالا همون زمانی که بالاترین استرس رو داری، بیشترین غم رو داری تجربه میکنی، چرا میخوای انکارش کنی؟ چرا میخوای سریع تبدیلش کنی به شادی؟ چرا سریع میری موبایل رو ما اصلا قرار نداریم. یعنی ما قرار به معنی این که اصلا کاری که مدیتیشن میکنه اینه دیگه، ما به قرار میرسیم. قرار یعنی دیدن اون چه که هست، بودن یعنی شاهد بودن، ناظر بودن. فکر کن یه نفر بیرون از خودت، یه دوربینه مداربسته‌ای داره ازت فیلم میگیره، چی میبینه؟ خب این فکر اومد الان این بدن اینجوریه، الان سلولا داره بدن نبض میزنه، الان 40 تا 50 تریلیون سلول یعنی 50,000 میلیارد سلول در بدن من زنده داره نفس میکشه، الان کجای بدن من گرفتگی داره، اینجا گرفتگی داره، چه فکری اومده تو سر. همین تمومه. حتی اگر 1 دقیقه طول بکشه، همون فضایی که ایجاد میکنه جلوی خیلی از بیماری های ما رو میتونه بگیره. و خدا رو شکر الان علم انقدر پیشرفت کرده که نشون دادن، ثابت کردن، آزمایش میکنن که بعد از 1 تایم کوتاه مدیتیشن قلب چقدر رفتارش تغییر میکنه، فشار خونمون، اکسیژن رسانی به اندام هامون، اون التهابای مزمنمون چی. خب اینا همه جلوی پیشرفت یه سری از بیماری هایی که من بالقوه در وجودم دارم و هنوز اکتیو نشده رو جلوشو میگیره. مثلا بیماری های خود ایمیون که الان خیلی باب شده، اینا همش دلیلش همین گیر افتادن این فشار هاست. و من زمانی که شاهد بر این افکار، شاهد بر این بدن، شاهد بر این احساسات میشم برای دقیقه‌ای، فضایی باز میکنم که بدنم انگار نفس میکشه، انگار بدن بودن رو حالا داره تجربه میکنه، با این توجه به این که من به بدنم اجازه میدم که تجربه کنه. انگار فرض کنین مثلا ما یه مادر مهربونی میشیم برای بدنم، اینجوری میتونیم ببینیم یه مادری که آغوشش رو باز کرده به همه اون چه که میخوام بگم، به همه اون چه که دارم حس میکنم، به همه فکری که تو سر. بگو مثلا یه مادری که آغوشش رو باز کرده میگه بگو عزیزم من میشنوم صداتو، بگو. چون تمام طول زندگی ما مثل یک نامادری خیلی نامهربان برای بدنمون هستیم، اصلا حاضر نیستیم قبول کنیم، سریع میخوایم قمه بشه شادی. تا 1 دقیقه نشستم موبایل رو بردارم یا یه تلویزیونی ببینم یا یک در واقع زنگی بزنم، حالا با دوستم زا یا لباسم تنم کنم برم یا آنلاین یه چیزی خرید کنم. چرا؟ چون انقدر هجوم این افکار زیاده و منو گیر انداخته و من بلد نیستم برم پشت این افکار. خودمون رو بی‌حس کنیم با این کار. دقیقاً یه جور دوباره یه نقاب جدیدی میزنم، حالا مجبورم حالا توی جمعی لبخندم بزنم، لباس خوبم بپوشم، خیلی هم بگم که به به، همه به هم میگن چطوری؟ خوبم خدا رو شکر، تو چطوری؟ منم خیلی خوبم. این حداقل 1 دقیقه زمان میبره که من بخوام چک کنم ببینم حالم چطوره، ولی جواب بلا فاصله خیلی خوبم، عالی، خدا رو شکر، در حالی که اصلا توی بدنم همچین حسی رو تجربه نمی‌کنم. کسی که توی حالت دریافت قرار گرفته، استیت دریافت قرار گرفته، چه حسی داره؟ چه نشونه‌ای داره؟ خب توی مدیتیشن که خب هممون میدونیم در واقع فرکانس مغزی ما از بتا میره روی آلفا و دلتا و گاهن روی تتا که خب حالا اون تجربه خواب عمیقه. این اتفاقیه که در واقع توی مغز ما داره میفته، ولی اون چیزی که ما باهاش کار داریم و لازمه که بدونیم اینه که در کلمه دریافت یا اتصال یا حالا چیزی که خیلی امروز باب شده چنل شدن و کانال شدن، اینو خیلی سخت نکنیم. احساس نکنیم که من الان باید یه اتفاق، مثلا چشممو بستم باید الان یه تصویر خاصی ببینم یا یک صدایی رو بشنوم. نه بابا فلانی شنید من نشنیدم پس من حتما دارم اشتباه میکنم. اصلا قرار نیست این فرض رو بذاریم برای اینکه ما خب باید اولین کاری که میکنیم اینه که از این منه بیایم پایین دیگه، از این خواسته ها بیایم، از این خواسته ها بیایم پایین دیگه. خب چجوری من از این خواسته بیام پایین؟ من الان دارم مدیتیشن میکنم که آروم شم،
من دارم مدیتیشن میکنم یه چیزی ببینم. من دارم حالا در لول‌های بالاتر من دارم مدیتیشن میکنم که روشن ضمیری رو تجربه کنم. من دارم مدیتیشن میکنم که الان که میخوام تصمیم بگیرم این شغل رو برم یا اون شغل، بفهمم کدوم شغل رو برم. اینجوری کار نمیکنه. این هم همون معنیته. این فضا اینجوری کار نمیکنه. این فضا رها کردن رو لازم داره. اول اینکه سختش نکنیم و دنبال تجربه خاص نباشیم. قصه ها رو اگر بدونیم که تو فضای معنوی مدیتیشن چطور تعریف میشه، تو فضای علمی خب توی مغزمون داره چه اتفاقاتی میفته، توی فضای هورمونی بدنمون چه اتفاقاتی داره میفته، توی مثلا قسمت بیماری ها خود ایمنی بدن اونا چه اتفاقی قراره بیفته، توی اون قسمتی که حالا به اسم نوروپلاستیسیتی امروز میگیم، امروزه نام میبریم، چه چیزی رو ما داریم تجربه میکنیم. اگر من تمام این دلایل رو بدونم و بدونم من با همین نیم ساعت نشستن که قرار باشه حالا از 5 دقیقه شروع بشه، از 2 دقیقه شروع بشه و متوالی تکرار و یک روتین زندگی من بشه، قراره که من به یک بدن سالمتر و آرومتر برسم، جلوی خیلی از بیماری ها رو بگیرم و سیستمی رو توی مغزم فعال بکنم که زمانی که نیاز دارم تصمیمی بگیرم، فضا باز باشه که با آرامش، بدون ترس، بدون اینکه بخواد در واقع چیزی منو منحرف کنه از مسیر، بتونم تصمیم. اینا واقعا چیز کمی نیست. اینا همش پیشفرض کاریه که میخوام بکنم. بنابراین من با این پیشفرض میرم جلو. حالا توی اون فضا اولا که وقتی ما مدیتیشن رو شروع میکنیم اصلا قرار نیست آرامش تجربه بکنیم. اگر فکر میکنی داری میری مدیتیشن کنی که آرامش تجربه بکنی، ممکنه این مسیر تو رو متوقف کنه. چرا؟ چون ممکنه اون لحظه که نشستی آرامش تجربه نکنی. ممکنه تمام اضطرابات بیاد بالا. ممکنه کلی فکرهای منفی ببینی. این پس یعنی مدیتیشن کار نمیکنه؟ نه، خواسته ما اشتباهه. قرار نیست ما مدیتیشن کنیم که تجربه آرامش داشته باشیم، اما مسیر منو میبره به سمت آرامش. ممکنه چند بار یا اون تایمی که توی یه برهه زمانی هستم که چالنج‌های زندگیم زیاده، ترسام زیاده، استرابم زیاده، ممکنه وقتی که میشینم ترسارم ببینم. مگه قرار نیست ناظر باشیم؟ مگه قرار نیست شاهد باشی؟ مگه تو اون دوربین مداربسته نیستی که فیلم میگیره؟ پس چرا میخوای کتمان کنی؟ چرا میخوای سرکوب کنی؟ این که مسیر مدیتیشن نیست. مسیر مدیتیشن نگاه کردن به اون چه که هست. حالا توی این مسیر ما روش‌های مختلفی داریم. خب هممون هم میدونیم، مثلا ذکری رو تکرار میکنیم، یا نفسمون رو نگاه میکنیم، یا افکارمون رو نگاه میکنیم، یا مثلا مدیتیشن متا که در واقع باز شدن قلبمونه که اون در واقع عشق برای همه هستی میفرستیم. مدیتیشن هایی توی در واقع ایران باستان داشتیم، زمان که حالا تحت عنوان حکمت خسروانی داریم، یا تمام عرفان هایی که حالا تو فلسفه یوگا داریم، حتی تو زمان در واقع آیین میترا یا آیین مهر. همه اینها روش های مختلفی از مدیتیشن. توی همه اینها خواست ما میره کنار. حالا تو زمانی که میخوای ببینی که من میخوام بدونم دریافت چجوریه، این یک نیاز برای تو ایجاد میکنه. حالا برای تو تعریف کردن که اونایی که میشینن دریافت دارن، یه چیزی دیدن، تو هم با این انتظار، یعنی در واقع تو با یک پیش نیاز میری میشینی توی مدیتیشن. این ذهن فاصله نمیگیری از، چون ذهن مرتب میگه خب ببینم چیزی دیدم، این بود اونی که دیدم، الان شنیدم درست بود یا نه. وقتی که میری تمام اینا رو فراموش میکنی و متوجه میشی اصلا اینا مهم نیست. اصلا اینجوری فکر کن، اصلا اینا مهم نیست. کجای قصه است اینا؟ فراموششون کن. الان تو میخوای بری بشینی که به شکل علمی بدنت رو به سمت سلامتی، به سمت آرامش ببری و به شکل معنوی یا عرفانی به سمت دریافت برکت، به سمت گشایش بری. توی حالا مثلا فلسفه یوگا ما همون انرژی زنانه مردانه که میدونیم، حالا فمینین و مسکولین، که روش در واقع بالانسی فارغ از جنسیت ما، بالانسی از این دو انرژی زنانه مردانه در بدن ما نیاز هست که توی مدیتیشن ما این رو به متعادل سازی، در واقع به سمت متعادل سازی میبریم.
اینا خیلی دلایل کافیان که من بخوام زمانم رو بذارم برای یک کاری. اینا خیلی دلایل مهم. اما اون چیزی که بعد به شکل حالا ما بهش میگیم دریافت یا اتصال ممکنه به شکل‌های مختلفی باشه. ممکنه کسی صدا تجربه بکنه یا یه چیزی انگار ما بهش میگیم مثلا مثل اینکه میگیم الهام شد بهم، به دلم اومد، که خب اینو ما تو تجربه زندگی معمولمون هم داریم. مثلا داریم به یه نفری که 1 سال ندیدیمش و هیچ ارتباطی باش نداریم فکر میکنیم، به محض اینکه میاد به فکرمون تلفن زنگ میزنه و اون آدم. اینا یه جور الهاماتیه که خب هممون جسته گریخته تو زندگی تجربه میکنیم. بعضیا ممکنه چیزی رو به وضوح ببینند یا مثلا یه تجربه‌ای که خب مثلا من خودم این تجربه رو خیلی دارم. من موقعی که میخوام صحبت کنم، حالا چه توی کلاس‌ها که جلسه‌ای و کادربندی شده است، چه حالا یه جایی مثل امروز یا هر جای دیگه‌ای که قراره حالا مثلا مدیتیشن هایی که با کلام هست که صحبت میکنم، که تجربهش بیشتر تو کلاس‌های یوگا هم خب آخرش ما یه مدیتیشن کوتاهی داریم یا حالا جلسه‌های اختصاصی. تجربه خود شخصی خود من این بود که اگر من روزی با توجه به یک موضوع خاص مطلبی رو تهیه کردم و اومدم راجع به اون مسئله صحبت کردم، بسیار توش توپق زدم، اصلا از اون چیزی که خواستم بگم خارج شدم، خودم نفهمیدم سر و تهش چی بود. ولی اون جایی که قبل از حالا اون شروع، حالا مدیتیشن به زبون هر کسی یه چیزیه، من حتما قبل از شروع هر کاریم یه نیتی، یه مدیتیشن، یه تنفسی، هر چقدر کوتاه دارم، اگه زمان باشه که خب طولانی تر بهتر، در واقع یه جوری قرار میگیرم، یعنی یه جوری سعی میکنم بدنم و ذهنم باز باشه و هماهنگ باشه و بدون پیش قضاوت، بدون پیش تعریف شدن اون تجربه میام توش. قطعاً اون اتفاقی که میفته خیلی شگفت انگیزتر از اون چیزیه که من فکر میکردم. یعنی من خودم بارها شده مثالهایی رو زدم یا صحبتی رو کردم که خودم همون لحظه به خودم گفتم چه مثال جالبی، یادم باشه این. یا یه وقتایی که مثلا تصمیم گرفتم که خب امروز به خاطر سنگینی فضایی که حالا هست خوبه که مثلا مدیتیشن متا یا قلب رو انجام بدیم، حالا به زبون خودم میشینم شروع میکنم گراوندینگ اول انجام میدم، یه چیز دیگه ای اصلا میاد که حالا چه به شکل تصویر چه به شکل کلام، یه چیز دیگه میاد که اصلا مسیر بره به یه سمت دیگه. و بعد فیدبک آدم ها از همه جالب تر. مثلا قرار بوده من راجع به یه چیز دیگه صحبت کنم، موضوع عوض میشه، یه دفعه یه چیز دیگه به ذهنم میاد، میگم طرف میگه من دقیقاً میخواستم ازت بخوام که تو راجع به این موضوع صحبت بکنی. چرا؟ چون من اعتماد به زندگی رو بیشتر از این که دارم اصلا هستم. یعنی من اصلا شک ندارم لحظه‌ای چیزی غیر از اون چه که خیره به وجود میاد و اتفاق میفته. و این ایمان منو خدا رو شکر تا امروز به واقعا لطف پروردگار تا این لحظه چیزی نتونسته این ایمان منو بشکنه. با وجود این که من توی زندگیم خیلی چالش‌های شاید بیشتر از اطرافیانم داشتم، من هم فشارهای استرسی، روحی، همه جوره رو تجربه کردم. یعنی اینجوری نبوده که بگم من الان خب چون خیلی فضام اوکی بوده این اعتماد، نه، اتفاقا اون اعتماد و ایمان رو تو توی سخت‌ترین نقطه است که نشون میدی و توی اون دردناکترین نقطه است که نشون میدی که هنوز اعتماد داری. و این اعتماد و ایمان ما اصلا معنیش این نیست که قرار چیزی رو با چالش یا سختی تجربه نکنیم. بحث اینه که پشتشون نگاه من نه اولشو میدونم نه آخرشو باشه. مثل این که مثلا من مثالی که همیشه برای خیلی سال پیش میزدم و برای پسر خودم این مثال رو خیلی زدم، فرض کن یه پازل بی نهایت قطعه زندگیه، هر کدوممون یه گوشه از این پازلیم. در نهایت تا تمام این قسمت‌های این پازل در یک نظم مشخص که پلن اون پازله، نه پلن من به عنوان یه تیکه. اگر من پلن خودم بخواد بشه با اون پلن خودش که یک اصلا دیگه این پازل نیست.
اگر در جهت این نظم مشخص، این هارمونی، ما هر کدوممون سر جای خودمون بشینیم، در نهایت ارزشمندی پازل وقتیه که اون پازل کامل شده. و خیلی خنده‌داره که توی همین مثال خیلی کوچیک ما بگیم که مثلا اون قطعه‌ای که افتاده توی آسمون رنگش آبیه، فخر بفروشه به تیکه‌ای که افتاده مثلا توی یک جوی آب و توی اون قسمت مثلا گلالود که رنگش قهوه‌ایه. یا این اعتراضی داشته باشه برای این قطعه. کی میدونه اول آخرشو؟ و این برای این نیست که من پس بشینم اینجا و هیچ کاری نکنم و مدیتیشن کنم و بگم به امید خدا خودش میدونه و درست میشه و هرچی که صلاح. نه، معنیش اینه که من با یک آرامشی، با یک نیت در واقع دستم و به دست قدرتی دادم، خیالم راحت، پام رو زمین محکمه، حالا میرم جلو. نه اینکه روی یه زمین لرزون و هزار تا ترس از حالا اخبار و تمام چیزی که از جهان هستی میشنویم و هر روز زندگی چقدر خطرناکه، ویروس‌های جدید و آدم‌های خطرناک و دزدی‌ها و قتل‌ها و غارت‌ها و سیاست‌ها و چجوری برم جلو؟ یعنی اسم میکنم اینکه اون حضور، یعنی اون حضور جواب همه اینا. شما وقتی حضور داشته باشی، ارتباطت با دنیای اطرافت هم فرق میکنه. در عین حالی که شاید مدیتیت کردن و حضور داشتن یک چیز فردی باشه، شاید یه نمیتونم بگم وظیفه، ولی یه چیز اجتماعی و کلانتری هم هست. همون مثال پازلتون، یعنی اگه ما تک تک ما اون حضور رو داشته باشیم، تعامل ما با دنیای اطراف عوض میشه. وقتی همه این کار رو انجام میدیم، حالا اصطلاحاً میگن فرکانس زمین بالا میره یا این فرکانس جمعی تغییر میکنه، ولی بدون شک نتیجهش میشه یه دنیایی که توش جنگ کمتره، مقایسه کمتره، هر کی هر جا هست سعی میکنه اون لحظه رو زندگی کنه و حضور داشته باشه. این چیزی که گفتین خیلی نکته جالب و مهمیه. در واقع ما هممون فکر میکنیم که خب من که خودم رو دوست دارم و اطرافیانم دوست دارم و اگر سوال بپرسیم یا آماری بگیریم از آدم شما آدم ها رو دوست دارید؟ بله من آدم ها رو خیلی دوست دارم. شما اعضای خانواده‌تو؟ بله من خیلی اعضا. شما خودتو دوست داری؟ بله من. حالا شما فکر کن ما با تمام اون پترن و الگو و ترس ها و باورها و همه چیزی که در واقع ساخته شده اومدیم به امروز رسیدیم. اول اینکه چیزی که میبینی و با عنوان زندگی تجربه میکنیم اون واقعیت اون چیزی نیست که داره اتفاق میفته. یعنی اون چیزیه که من معنا رو در واقع دارم روش سوار میکنم. برای همین معنی یک لیوان آب برای من با شما ممکنه متفاوت باشه. دوم اینکه زمانی من میتونم این عشق رو به خودم یا به اطرافیانم یا حالا به ادعای آدم‌های دنیا بدم که در واقع پشت این معنیت باشم، یه فضایی رو باز کرده باشم که این عشق توش جریان داشته باشه و در واقع قصه رو شخصی نکرده باشم. داستان زندگی یه داستان شخصی شده نباشه که فقط من نفع خودم رو در نظر بگیرم، بدونم که خب مثلا من یه چیزی که خیلی خیلی در واقع توی حسم زنده است، هر بار که میرم حالا برای خرید گروشری مثلا میخوام یه میوه‌ای رو بخرم، دیدین آدم میوه ها رو بر میداره نگاه میکنه بهترینش رو انتخاب کنه و معمولا حالا من این کار نمیکنم ولی دیدم مثلا آدم ها پرت هم حتی میکنن یا ممکن حالا زیر پا هم بیفته حالا ورم نمیداریم. اون لحظه ای که این میوه رو بر میدارم هزار تا چیز میاد جلوی ذهنم، از اون زمینی که بذر کاشته شده و زمینی که برکت رو به این بذر داده، در واقع این بذر شده درختی که برکت زمینه، یعنی زمین به خودش میباله به خاطر این درخت و بعد میوه‌ای شده و حالا کشاورزی و همه اون دست‌اندرکاری که این میوه به هر حال رسیده به این فروشگاه اینجا چیده شده. بجز زحمت و اون انرژی که پشتش هست، اون حسی که پشتش هست، اون میوه که من بر میدارم اگر قرار باشه من فقط به فکر این باشم که خودم بهترینشو بردارم، همیشه به ذهنم میاد که خب بعدی نفر بعدی که میاد کدومو اگر هر کدوم از ما فرض کنیم که توی هر جای زندگیمون همیشه بهترینو برای خودمون بخوایم، واقعا چه اتفاقی میفته؟ میخوام بگم
اون نگاهی که پشت قصه های زندگی ما همش توش نفع فردیه، نفع شخصیه. اگر ما بیایم اینو باز کنیم خیلی جاهایی که در دستمون برمیاد به نفع بزرگتر و به برنامه در واقع جمعی و اجتماعی، دیگه احتکار معنی نداره. بعد اونجا در واقع لول بزرگتر جنگ معنی نداره، کشتن آدم ها معنی نداره، دزدی معنی نداره. چرا؟ چون من دارم در واقع اسکیل بزرگتر دارم فکر میکنم به این قصه، دارم جمعی نگاه میکنم به این قصه. من زمانی که پر از فکر و ترس مثلا دارم فرزندم رو قضاوت میکنم و دارم بهش نگاه میکنم، داره با من صحبت میکنه، تو ذهنم میگم که ای بابا مثلا حموم نرفت، نمیم این لباسو چرا پوشید، فردا یادمش برش کفش هم چرا این لباسشو پاره کرد، فردا بهش بگم اینجوری سلام کن. حالا اون داره با من صحبت میکنه، آیا تو برش حضور داری؟ تو برای فرزندت حضور داری؟ تو داری توی عالم خودت زندگی میکنی. چطور میتونی بگی من فرزندم رو دوست دارم و عاشق فرزندمم؟ این دوست داشتن و این عشق بستری رو نیاز داره. اون بستر زمانی که تو یاد گرفته باشی ناظر باشی، و این مدیتیشن تمرینیه برای ناظر بودن در زندگی، نه برای اینکه فقط اوکی من برم تمرین کنم که ناظر بشم که برکت زندگی به سمتم بیاد یا دریافت داشته باشم. این تمرینیه که در اسکیل بزرگتر تو زمانی که با یکی حرف میزنی، زمانی که داری به کوه و دشت و بیابون نگاه میکنی، یا یه گیاهی تو خونت داری، یا یه پتی رو داری، یا یه فرزندی رو داری، بتونی حضور داشته باشی براشون. اون فضا عشقه، اون قلبی که باز میشه به سمت زندگی عشق و جاری میکنه، نه اون که من وایسادم دارم فکر میکنم، مثلا دارم با همسرم صحبت میکنم، غذا هم درست میکنم، تو ذهنم اون داره حرف میزنه، آره بگو گوشم با توه، حرفش تموم نشده داری میری اون لباسا رو هم بذار تو کمد. معمولا شما اگه دقت کنین تو گفتگوی دوتا آدم با هم کاملا مشخصه که طرف مقابل فقط داره به فکرهای خودش فکر میکنه که به محض اینکه جمله بعدی تموم شد چه حرفی رو بزنه. واقعا این حضور رو نداره. من اینو خیلی دیدم. خب برای خودم یه تمرینه که حضور داشته باشم، همسرم با من حرف میزنه بشنوم بدون اینکه بخوام به چیز دیگه فکر کنم، فقط بشنوم، هر چیزی که داره میگه رو بشنوم. بعدش این فرصت رو دارم که جواب بدم، پاسخ بدم یا به هر چیزی که میخوام فکر کنم. کلاً ما توی زندگی یاد نمیگیریم که یک مکسی داشته باشیم و بتونیم در واقع پاسخ بدیم. ما سریع میخوایم یک عکس العملی رو نشون بدیم، چون همش زمانی که شما توی استرس هستی کورتیزول بالاست. حالا بماند که دوپامین و ملاتونین و اینا همه پایین و باعث بیقراری، بیخوابی یا اون خواب در واقع استراحت بدن رو تجربه نمی کنی. توی در واقع گفتگوها یا توی برخوردی که با دیگران هم داری اینو بلد نیستی. یعنی برای همینه که وقتی یه اتفاقی میفته، وقتی یه چیزی کلامی در واقع جاری میشه که برخلاف میل منه، بلا فاصله من میتونم عکس العمل خیلی تند نشون بدم یا بقیه رو بکوبم، یا انقدر ما فعالیم روی خراب کردن دیگران و گشتن و پیدا کردن نقص‌های. انگار ما می‌خوایم به دنیا ثابت کنیم که ببین زندگی اشتباهه، ببین این غلطه، ببین این غلطه، ببین این غلطه، و این باعث میشه که ما همش غلط‌ها رو ببینیم و این باعث میشه که ما همش واکنش سریع نشون بدیم. چون تربیت مغزمون، سیستم مغزی ما بالای 80 میلیارد نورون عصبی، سلول عصبی تو مغزمون داریم و بالای 100 میلیارد تو بدنمون که حالا عمدش توی در واقع مغز و یه قسمت دیگهش که به شکل مدارهای عصبی و نورون‌های دیگه توی نخاع. این دو قسمت و یعنی عمده نورون‌های سلول‌های عصبی ما که نرمترین سلول‌های بدنن، یعنی بافتشون نرمترین سلول‌های بدن، زیر سخت‌ترین قسمت‌های بدن، یعنی توی جمجمه و توی نخاع، تو ستون فقرات قرار گرفتن. یعنی انقدر مهمه. حالا شما میتونی بیای با مدیتیشن در واقع، چون همش خب ما وقتی که روی اضطراب هستیم روی یک قسمت خاصی از این نورون ها داریم، با یک قسمت خاصی از این شبکه عصبی در واقع عجیب غریبمون
معجزه انگیزمون داریم کار میکنیم و اون قسمت خاص مرتب خب اون نورون ها فعال میشن، مدارها شکل میگیرن و اون قسمت از سیستم عصبی ما مرتب در حال کاره. برای همین ما همش توی جنگ و گریز مغزمون، همش توی ترسیم، حتی اگر ظاهر نباشه. حتی اگر من الان توی شرایطی هم که دارم خودمو خیلی خوب و راحت جلوه میدم، ولی در واقع سیستم عصبی من تو جنگ و گریز. کافیه طرف مقابل یه چیزی بگه که باب میل من نباشه، سریع میتونم عکس العمل نشون بدم. با بچم همینطور. اصلا یادم میره که من بستریم که این عشقی که به وجود اومده بین من و یک آدم دیگر رو تجربه کنم. حیرانی بودن یک آدم دیگر رو توی زندگیم ببینم و هر لحظه تغییرات این بدن و تغییرات این در واقع فرد رو ببینم. و این که چقدر زیباست که یک نفر توی این جهان هستی به این همه میلیاردها آدم برای من خواسته. این رابطه‌ای که حسی که من به این آدم دارم نمیتونم به بقیه داشته باشم. این آدم برای من خواسته. اینه که ما باید هر لحظه تجربه بکنیم. من چی رو تجربه میکنم؟ من همش دارم قضاوتش میکنم، فرمان میدم، کنترلش میکنم، ترس براش ایجاد میکنم و اون بچه هم مثل من همه این الگوها رو میگیره و در واقع مدارسازی مغزش بسته میشه و میره بالا. بعد میره مثلا 20 سالش میشه یه حرکتی میکنه، میگیم که عجب من اصلا ازت توقع نداشتم. چرا توقع نداشتی؟ این ساخته و پرداخته خودمونه، هممون داریم با هم همین کار رو میکنیم، نه تنها با فرزندمون، با هم. بنابراین اگر ما میگیم، برای همین میگم ما نیاز داریم یک کتاب جدید راجع به مدیتیشن کردن بنویسیم برای خودمون که شامل تمام مفاهیم معنوی و عرفانی، تمام چیزی که توی علم، حالا در قسمت مغز، قلب، نوروساینس، اعصاب سمپاتیک، پاراسمپاتیک، نمیدونم تمام ساختاری که توی مغز در واقع امواج مغزی، همه اینها توش گنجونده بشه. یعنی من انقدر دلیل کافی داشته باشم که متوجه بشم نه تنها الان دارم یه کاری برای خودم و برای بدنم میکنم، دارم رابطه‌مو با تمام چیزهایی که توی زندگیم دارم تغییر میدم. و این چی از این مهمتر؟ اصلا من چرا میخوام پول داشته باشم؟ چرا میخوام برم دانشگاه؟ چرا میخوام برم یه کار خوب پیدا بکنم؟ مگر غیر از اینه که میخوام زندگی کنم؟ میخوام زندگی کنم، زندگی رو به معنای واقعی زندگی کنم، یعنی از زندگیم لذت ببرم. بشماریم ببینیم تا به امروز زندگیمون هر کدوممون چند روز زنده بودیم و توی این روز، اصلا نمیخوایم به دقیقه و ساعت و ثانیه روز، توی این روزهایی که تجربه کردیم چند روز رو ما زندگی کردیم. یعنی اگه تو طبیعت بودم واقعا اون لحظه تو طبیعت بودم، چون هر چیزی میتونه ما رو در واقع وصل کنه به لحظه اکنون. هر چیزی. حالا چرا تأکید روی مدیتیشن میکنیم؟ چون توی مدیتیشن ما ستون فقراتمون رو صاف نگه میداریم که خب حالا مهمه. توی مدیتیشن ما حالا چه چهارزانو نشسته چه در واقع روی صندلی نشسته بدن رو ثابت نگه میداریم، مهمه، در واقع مدار میسازیم. توی مدیتیشن توصیه میکنیم که مثلا چند ساعت قبل از مدیتیشن کافئین، کافی، غذای سنگین، شکر نخوریم که باز مهمه. اینا همه توجیه، یعنی دلیل علمی پشتش داره. و توی مدیتیشن چشممون رو میبندیم، یه زمان و مکان مشخصی رو برای اون در واقع روی یه دیسیپلینی. این دیسیپلین کمک میکنه کم کم به یاد بیاری، وصل بشی، بدنت برگرده به اون حالت نرمالی که باید باشه و تمرین کنی که الان که بلند شدم اومدم رفتم سر گاز، در این ظرف زردچوبه رو باز کردم که بریزم، به این فکر نکنم که دیروز چی شد و فردا چی میشه. چون اون چیزی که فکر میکنی چی شده بود که همش خاطره است که توی نورون‌های ما ذخیره شد. اون چیزی که به آینده فکر میکنی فکریه که از الگویی که الان داری داره نشأت میگیره. یعنی تو الگو تو میتونی تغییر بدی، یه چیز دیگر رو تجربه کنی. شما آینده رو بر اساس تجربه گذشته فقط میتونی تصویر کنی، غیر از این نمیشه. دقیقاً. بنابراین اون لحظه‌ای که در این ظرف زردچوبه رو دارم باز میکنم، با همین زردچوبه میتونم وصلشم به این لحظه. با همین زردچوبه میتونم یادم بیاد که این زردچوبه نعمتی، برکتی از زمین، یعنی زمین به خودش میباله به خاطر این برکت داده شده است انگار. و ما هم باید برکت داده شده بشیم، یعنی زمین هم باید به ما بباله که ما روی زمینیم. انقدر که ما جریان عشق رو
جاری میکنیم. انقدر که ما بازیم برای هم دیگه، هستیم. با هم بودن که فایده نداره، برای هم بودنه که قشنگه. و با این بازی زندگی قشنگیش به داشتن در واقع همبازی های خوبه. یعنی ما انقدر میتونیم رو بازی هم دیگه تأثیر بذاریم. حالا تو این زردچوبه میگی این خرد زمینه، در واقع گیاهیه که از زمین اومده توی یک پروسه، حالا رسیده اومده اینجا و تمام این خرد توی این پودری که من الان دارم هست. همین حس این که این برکت رو جاری کنی در این غذا، در این در واقع چیزی که داری تهیه میکنی برای عزیزانت یا برای هر کس دیگه یا برای خودت، همین تمومه. همین جریان عشق. تو دنبال چی؟ دنبال اینی که توی مدیتیشن چی رو دریافت کنی، بهت چی رو بگن. تمام زندگی نشون است. زمانی که چشممون ببینه، لازم نیست بیاد حتما توی یک چشم درونی به من گفته به چرا ما انقدر شوق داریم چشم درونیمون باز شه. حتی اگر انقدر برامون مهمه، مهم بودنش باید اینو به ما نشون بده که خب الان من این مهم بودنه به چه درد امروز من میخوره. به جای اون بگو من توی زندگیم میخوام چشمم رو باز کنم. چشم سوم تو اول بیا رو زمین باز کن. چشمت وقتی باز میشه که حضور رو در لحظه در زندگی تجربه کنی. حضورت رو با خودت، با بدنت، با افکارت، با احساست. تمرینش مدیتیشن. بعد میای چشمت رو باز میکنی، حضورت رو با زندگی. نگاه کن به همه اجسامی که دور و برته. نگاه کن کسی که داره باهات حرف میزنه، حواست باشه این جسم نیست. این تحت یک پروسه خیلی عجیبی از تک سلولی، از یک باکتری در مثلا 4 میلیارد سال پیش گذشته تا رسیده به یک جاندار هوشمند سخنگویی شده که جلوی تو ایستاده داره حرف میزنه. دقیقاً. و حالا تو با این انرژی، با این انسانی که روبرو هستی، قطعاً هیچ کدوم از ما دوست نداریم ترس هامون رو منتقل کنیم. قطعاً مثلا وقتی فرزند رو مثال میزنیم چون عزیزه، یا مثلا خانواده درجه 1، قطعاً ما دوست داریم که دوستشون داشته باشیم، عاشقشون باشیم، یا مسیر زندگی رو براشون در واقع خوب ببینیم. ولی با این حسایی که داریم، با این گیر افتادنی که من خودم گیر افتادم و اصلا زندگی رو تجربه نمی کنم، وقتی برای هم حضور نداریم، وقتی با هم نیستیم، ما فکر میکنیم داریم زندگی میکنیم. ما داریم توی فکرهامون زندگی میکنیم. ما فقط شکل فکرها رو نمیبینیم. یه چیزی دور خودمون ساختیم، یه کره کوچیکی دور خودمون ساختیم و مرتب داریم به در و دیوار این کره میخوریم. هر باری که مدیتیشن میکنی، هر باری که حضور رو تجربه میکنی، هر باری که این حیرانی، یعنی یک چیزی تو رو میخکوب میکنه، همه چی رو اونجوری نگاه کن، با حیرت، با تعجب، با پرسشگری. این باعث میشه که تو از اون ذهن فاصله بگیری، از اون ترسا فاصله. وقتی که تو بعد از یه مدت اون در واقع با اون نورون ها، با اون شبکه عصبی کار نمی‌کنی، کلا خاموش میشه، مدارها تغییر میکنه، یه قسمت دیگه ای از مغزمون فعال میشه، مدارهای جدیدی در واقع شکل میگیره. برای همینه که اون نگاهمون رو به زندگی تغییر میده، چیزای جدیدی خلق میکنه. حالا باز اینم انحراف از معیار شده به معنی چیزایی مثل خلق کردن و منیفستیشن و قانون راز و جذب. شما چجوری تعریفش میکنی؟ من خیلی دنبال این که بخوام چیز خاصی رو به عنوان در واقع زندگی امروز اون چیز خاصی رو خلق بکنم نمیرم. بیشتر دنبال یعنی سعی میکنم خودم رو یه جوری در لحظه حاضر کنم که هر آنچه که لازمه در شما اتفاق بیفته و شما هر چیزی جاری که بشه. خیر داره، هر چیزی که گشایش داره، هر چیزی که برکت داره. گرچه میدونم چی دوست دارم، ولی نمیام اینو کوچیکش کنم به حالا مثلا یه 4 تا چیزی که دور و برم هست. به این معنی نیست که نخوام. اصلا ما نیاز داریم که مثلا اگر من الان چه میدونم وضعیت مالی بهتری داشته باشم، شاید بتونم تو همین مسیر مثلا امکانات بیشتری داشته باشم برای رکورد کردن با کیفیت کلاس هام، تبلیغ حالا مثلا بهتری یا فضای بزرگتری که مثلا یک در واقع مکانی رو داشته باشم برای انجام دادن اون مدل از مدیتیشن، اون مدل از دوره همی هایی که خودم دوست دارم داشته باشم. اصلا معنیش نیست بده.
خیلی خوبه، اما فضا رو باز میکنم، از این لحظه هم لذت میبرم، اون هم زمانش که برسه میاد و در اون مسیر حرکت میکنم، در اون مسیر دارم تلاش میکنم. ولی الان مهمتره که من اون عشقو در واقع جاری کنم به کسانی که اطرافم هستن، براشون حضور داشته باشم و اون هم به وقتش میرسه. لحظه هایی تو زندگی شما باش مواجه شدید که فراتر از ذهن تحلیلی شما باشه؟ اسمش رو میخواین تجربه عرفانی بذاری، تجربه ماورایی بذاری، اسمش به نظر من مهم نیست. آیا چیزی بوده که خود شما رو شگفت زده کنه و با اون شگفتی باهاش مواجه بشین؟ خب تو تجربه‌هایی که با مدیتیشن یا حالا خواب‌ها در اون مرحله‌ای که نمیدونم واقعا چه اتفاقی میفته، واقعا برای خودم نمیدونم، توجیه خاصی ندارم که چی میشه و چه اتفاقی میفته، ولی خب خواب‌ها جزء تجربه‌های خیلی عجیبی هن که و من الگوهای خوابم هر مدت یه بار کامل تغییر میکنه، یعنی کاملا متوجه میشم که فضا تغییر میکنه به یه سمت دیگه‌ای و خیلی هم اعتقادی به تعبیر خواب و اینا به اون معنا ندارم. خودم اون چیزی که از به یاد آوردنش و نشستن توش، یعنی برای خوابم هم در واقع وقتی که تعریفش میکنم برای خودم، وقتی حضور دارم انگار خودم مفهومش و پیامش رو متوجه میشم. یا مثلا توی حالا مدیتیشن ها خیلی وقتا تو سرمونی هایی که مثلا جای مختلف، مثلا توی حالا ویپاسانا یا دور همیای خاصی که حالا یا شامن ها دارن یا مکتبای مختلف، مثلا توی هند خیلی خوب این اتفاق زیاد افتاد برام، توی نپال مثلا خیلی خیلی حس عجیبی بود برام، اصلا یه تایم زمانی خیلی آیا در قالب تصویر بود، حس درونی بود، شنیدن بود؟ همه جوره. اتفاقایی که افتاد، تصویر، چیزایی که در واقع کنار هم چیده میشد به شکل خیلی خیلی عجیبی که من واقعا روزی که داشتم از نپال برمیگشتم تو هواپیما، اولا که اصلا اشکم بند نمیومد، واقعا میگن به پهنای صورت اشک ریختن و باز برای چندمین بار تجربه کردم. یعنی تمام تایم پرواز تمام لباس من خیس شده و اینقدر من از این مهماندار دستمال کاغذی گرفته بودم که گفتم الان فکر می‌کنم مثلا یه اتفاقی، چون اصلا یه جوری نگام کرد احساس کردم مثلا یکم انگار ناراحت شد که من چه اتفاقی برام افتاده، ولی اصلا ذره‌ای توش ناراحتی نبود. یه شگفتی خاصیه، یه حالتیه که خیلی دوستش دارم، خیلی دوستش دارم، یعنی دوست دارم که تجربه بشه زیاد، چون اصلا یه حالت نمیدونم اصلا چی میشه کجا، مثلا نمیتونم روی اون حسی اسمی بذارم، ولی اشکیه که بند نمیاد و براش پافشاری الان نمی کنید ولی باز دوست دارید که باش اتفاق بیفته. آره چون اصلا اون از اون چیزی نیست که من خواسته باشم که اتفاق افتاده باشه، اصلا یه دفعه یه حسی نمیدونم بگم مثلا از شامل همه چی میشه و خیلی باز بزرگتره، یعنی مثلا فرو کاستمش اگر بگم شکر، فرو کاستمش اگر بگم عشق، فرو کاستمش اگر بگم شوق، نمیدونم اصلا اسمش چیه، یه چیز خیلی عجیب. میگن در پوست نمی گنجی، واقعا اصلا احساس میکنی در پوست نمی گنجی و خدا رو 1000 مرتبه شکر میکنم که چند بار برام اتفاق افتاده و خیلی حس عجیبی، خیلی حس عجیبی. آره اینجور اتفاقات خب هست، ولی باز میگم من خیلی روی این اتفاقات مانور نمیدم یا نمیخوام تعریف کنم که چه چیزایی افتاده، چون حتما لازم نیست اتفاقی خاص باشه. پیام از پروردگار میخوای بگی، قانون زندگی میخوای بگی، هوشمندی پشت زندگی، اصلا مهم نیست اسمشو چی میذاری، اصلا بگو زندگی. پیام های زندگی از در و دیوار میرسه. حتما لازم نیست خواب خاصی ببینی، حتما لازم نیست تو مدیتیشن چیزی ببینی. رهگذری که پاکبانه و داره جارو میکنه و گوشه ای از این زمین خدا رو داره تمیز میکنه. نگاهی از این رهگذر، کلامی، اصلا دیدن این صحنه خودش پیامه. دنبال چی میگردیم؟
یک صحبتی از کسی، یه دفعه تلویزیون رو روشن میکنی، یه جمله میشنوی، یه کتابی رو باز میکنی، چیزی میخونی. برای همین میگیم چشم و گوش بشیم برای دریافت کردن و این دریافت از در و دیوار میباره. حتما لازم نیست که توی یه تجربه خاصی باشیم. وقتی چشم و گوشی دیگه نمیگی بابا این که بچه‌ست داره حرف میزنه، اون که سواد نداره، اون که استاد دانشگاه نیست که من بخوام به حرفش گوش بدم، این که اصلا مثلا قدیمی و سنش بالاست، این کتاب که اصلا کتاب معروفی نیست، این فیلم که اصلا جایزه ای نبرده. نه، تو حضور داشته باش. پیام ها در نقاط مختلف زندگی، در زمانهای مختلف زندگی متفاوته. این تیکه که گفتین میتونم بگم بخش برگزیده حرفای امروز بود که کیف کردم که این حرف رو زدین و درک میکنم که چی میگین و حتی منو برد به لحظه هایی که برام واقعا شگفتی ساز بوده. اتفاقات ساده‌ای که من میدونم که برای من پیام بود، من میدونم که حسش کردم معنای پشتشو. شاید اگه برای کسی تعریفش کنم اصلا نتونه اون ارتباطشو برقرار کنه، ولی من عمیقاً این رو درکش کردم یا تجربهش کردم. شاید حتی درکش هم نکرده باشم ولی بارها تجربهش کردم و سعی میکنم چشم و گوش باشم. واقعا من نمیخوام بگم مطمئنم، ولی فکر میکنم همه آدم ها این قصه رو تجربه کردن و اگر میگیم نه چون نخواستیم که ببینیم، چون انقدر تو فکرامونیم، فیلترش میکنیم، ردش میکنیم، رد میشیم ازش و انقدر تو فکرامونیم طرف داره با ما حرف میزنه، پیام همونه، ولی به دلیل اینکه من اونو در واقع مجاز نمیدونم و مهم نمیدونم خیلی راحت ازش میگذرم. گاهی بعضیا تجربه میکنن که موقع مدیتیشن دستشون میپره، خمیازه میکشن یا احساس ترس دارن موقعی که انجام میدن. اینا دارن چه چیزی رو تجربه میکنن؟ به چه چیزی باید توجه کنن؟ خیلی سوال خوبیه، مرسی که پرسیدی. ببین مدیتیشن که کلا گفتیم اصلاً برای این نیست که ما آروم شیم. ما مدیتیشن میکنیم که حاضر باشیم، ناظر باشیم به هر آنچه که در این لحظه در این بدن داره اتفاق میفته، بدون فیلتر کردن، بدون قضاوت کردن، بدون تغییر دادن و اون فضا رو در واقع ایجاد میکنیم که حالا به روش‌های مختلفی انجام میشه. اتفاقی که میفته توی در واقع ساختار مغزمون، ما یه قسمت همون پیشانی رو داریم که مسئول در واقع انرژی و تصمیم گیری و در قسمت هیجانی مونه و یه قسمت آمیگدالا رو داریم که مسئول ترس هاست و در واقع اون قسمت جنگ و گریزه. زمانی که مدیتیشن میکنیم کمک میکنیم ضخامت این قشر پیشانی ما بیشتر بشه، یعنی ما تمرکزمون بالا میره، تصمیم گیری ها رو بهتر میتونیم انجام بدیم و خیلی منافع میتونین یه سرچی بکنیم ببینین که چقدر میتونه منفعت داشته و اون قسمت آمیگدالا در واقع کارکردش کم میشه و کم کم اون مرکز کوچیک میشه که خب استرس های ما میاد پایین. قسمت اعصاب سمپاتیک و پاراسمپاتیک هم که از اعصاب سمپاتیکمون که روی اون قسمت جنگ و گریزه آروم میشه، قسمت پاراسمپاتیک که مال در واقع دریافت کردن، مال آرامش، مال عمل کردن، امنیته، اون قسمت فعال میشه که این باز در نتیجه باعث میشه که اکسیژن رسانی بیشتر بشه به بدن، ضربان قلب کوتاه پایین بیاد، فشار خون پایین بیاد و اون التهاب‌های مزمنی که تو بافت‌ها داریم در واقع کم میشه. تو قسمت امواج هم که گفتیم خب چه اتفاقی میفته. تو قسمت نوروپلاستیسیتی هم که ما زمانی که نشستیم توی مدیتیشن توجهمون رو از روی اون نورون ها و اون روی اون مدارهای عصبی که در طول روز معمولاً روش هستیم برداشتیم و این خیلی اتفاق مهمیه و در ازاش توجهمون رو گذاشتیم روی سری نورون دیگه. به مرور وقتی که ما این کار رو روتین انجام میدیم اون نورون ها به طور مداوم فعال میشن و بعد کم کم انشعابات عصبی در واقع مدارهای عصبی شکل میگیره که توی قسمت‌های دیگه زندگی بعد اینا به کارمون میاد، یعنی در واقع ما توجهمون میره روی قسمت دیگه. زمانی که شما شروع میکنی به مدیتیشن طبق ساختاری که مغزت داره و تا الان در واقع ساخته شده، بدن یک عکس العملی ممکنه نشون بده
حالا با خمیازه است، حالا با پرش دسته. من خیلی با این مفهوم که باب شده میگن انرژی های منفی داره تخلیه میشه نمیتونم کنار بیام، چون اصلا انرژی منفی اصلا یعنی چی؟ اصلا نه تو علمش ما انرژی منفی داریم، نه توی مثلا قسمت عرفانمون انرژی منفی داریم. انرژی منفی یعنی ما یک انرژی، یک لایف فورس داریم، یک منشأ داریم، یک رفرنس داریم که حالا توی مثلا یوگا بهش میگیم پرانا. یک انرژی داریم و اون انرژی در یک تضاد زیبا خلقی رو انجام داده. برای همینه که مثلا ما حتی تو تعاریفمون هم مثلا زشت و زیبا، خوب و بد، تاریک و روشن اینا، ولی هیچ کدوم اینا بد نیستن. برای همینم میگیم بیایم بذاریم بدن اون چه هست رو نشون بده. انقدر حس نکنیم که با فشار باید یه نقاب دیگه ای رو بزنیم. بنابراین من از این نگاه نمیبینم اینو. یه بازسازی شاید تو سیستم اعصاب ما که پیامی رو از طریق نخاع منتقل میکنه که مثلا من یه پرش دستی، پایی، خمیازه‌ای یا بیتابی، لرزشی، هر چیزی، خواب‌آلودگی، هر چیزی که هست درسته. هر اون من قرار نیست بدنمو با چیز دیگه اصلا ما مقایسه رو خیلی خوب یاد گرفتیم دیگه. از این مقایسه بیایم بیرون. مقایسه با چی؟ با خودم. مقایسه امروز من با دیروز من، مقایسه امروز من با یه لحظه بعدم. همینقدر که بعد از مدیتیشن تو به خودت بگی 0.1%، یعنی انقدر میخوام بگم بی توقع بشینیم، همینقدر که بگیم من 0.1% حس بهتری نسبت به قبل از اینکه بشینم مدیتیشن دارم. همین کافیه. یعنی ما اصلا لازم نیست که یه کار خارق العاده یعنی. بنابراین هر اتفاقی که افتاد به هر شکلی که تجربه شد همون درسته. حتی ببخشید از نظر من حتی اگر احساسش نکنی که بگی من 1,000% حالم بهتره، شما وقتی میشینی و سعی میکنی که ناظر باشی همون اتفاقات توی در واقع نورون‌های مغزت داره میفته. یه سری چیزا آن وایر میشه، یه سری چیزا داره به هم وصل میشه و خیلی وقتا شما این رو به بازه زمان احتیاج داری که تأثیر بیرونیشو ببینی. بله. اون اتفاق داره میفته، شما فقط متوجهش نیستی. درست. مثل این که شما اگه یه روز بری جیم که هیکل شما که تغییر نمیکنه. دقیقاً. این یه تمرینیه که در در مرور واقع زمان ریزالتش و نتیجهش مشهود میشه. دقیقاً. یعنی ما مدیتیشن رو از حالا این سوال رو جمع ببندم، میخواستم حرفمو با این در واقع تموم بکنم که حالا یکم کاربردی بشه. حالا اینا همه حرفایی شد که در حد تئوری ما داریم میزنیم. بنابراین بدون مقاومت هر چیزی که هست رو همونو میپذیریم و اصلا نگاه اصلی توی مدیتیشن و پشتش اون فلسفه که از 3-4 هزار سال پیش بوده این بوده که یعنی نگاه کردن به کامل بودن خودمون بوده. یعنی من قبول دارم کاملم و الان میخوام بشینم و نگاه کنم به این کامل بودن. چقدر زیباست که من میتونم حس غم داشته باشم، میتونم حس شادی داشته باشم. چقدر زیباست که تمام این سلول های این بدن زندن. چقدر زیباست که این فکرها بدون اینکه من بدونم از کجا میاد و میره. یعنی این ناظر بودنه در واقع یه جور ناظر بر حیرت انگیز بودن این زنده بودن این جسمه. اگر جایی از این گفتگو با قلب شما ارتباط برقرار کرد لطفاً این ویدیو رو لایک کنین، برای ما کامنت بذارین و این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بذارید. با اشتراک گذاشتن این اپیزود میتونید نوری در مسیر انسانهای دیگه روشن کنید. پس در واقع چیزی که شما گفتین اینه که تجربه مدیتیشن برای هر کسی منحصر به فرد اتفاقی که میفته. حالا چجوری بریم مدیتیشن کنیم؟ برای بعضیا ممکنه راحت باشه، برای بعضیا احساس کنن سخته. اگه بخواین کاربردی راهنمایی کنین همراهای ما رو، چه پیشنهادی داریم؟ حالا مثلا فرض کن من تمام مفاهیم رو در واقع سرچ کردم و متوجه شدم که تصمیم گرفتم امروز میخوام مدیتیشن کنم. مثل همه کارهای دیگه‌ای که تصمیم میگیریم انجام بدیم، مثلا چرا یه نفر تصمیم میگیره هر روز بلند شه ساعت 6 صبح بره 2 ساعت باشگاه ورزش کنه و میره، ولی یه نفر دیگه یا اصلا نمیره یا یه بار میره بعد از 2-3 روز متوقف میشه. 2 تا بحث اینجا هست. یکی این که ما پشت هر موضوعی توی زندگیمون که میخوایم انجامش بدیم یه نمایشنامه‌ای داریم.
این نمایشنامه حالا به زبون خودمون فرض کن یک کتابیه که توش شامل فرهنگمون و تعریفامون و چیزایی که دیدیم و شنیدیم و قصه شده، ضرب المثلمون، همه اینا اومده توی این کتاب. اگر این کتابی که نوشته شده دلایل کافی، قانع کننده و لذت بخش برای من داشته باشه، من اون کار رو انجام میدم. ولی اگر توی این کتاب، باز گفتم مثل همون که مثلا یک معتکفی رو میبینی که لب کوه نشسته و میگی بابا اینا دل و سرخوشن، نه زندگی دارن نه دغدغه دارن، من که این اگه اون قصه رو داری لازمه که تغییرش بدی. یعنی لازمه یه سری از صفحه‌های این کتاب تغییر بدی. چجوری بفهمیم؟ بشین از خودت سوال کن، یا فرض کن یه نفر، یه دوستی نشسته ازت سوال میکنه، میگه مدیتیشن به نظرت چجوریه، چجوری کار میکنه؟ ببین چی میگی، تمام اون چه که میگی، لحنی که میگی، از اصطلاحاتی که استفاده میکنی، تمام اونها میشه چیزی که تو قراره بعداً از مدیتیشن تجربه کنی. مثلا اگر تو توی تعریفت داری که آره میگن خوبه ولی نمیدونم میشه، حالا سعیم کردم چند بار انجام بدم ولی هر کار میکنی انگار یه جوریه، میتونی انگار حالا سعی میکنم شروع کنم. خیلی جالب گفتین. یعنی دقیقاً کسی که حالا میره بشینه مدیتیشن کنه همون رو تجربه خواهد کرد، دقیقاً همون چیزی که برای خودش تعریف کرد. و ما توی در واقع تمام کارهایی که انجام میدیم همینیم. یعنی نه فقط تو مدیتیشن کردن، ما اگه میخوایم ببینیم یه تصمیمی که میگیریم قابل اجرا هست برام یا نه، خوبه بشینیم راجبش نیم ساعت حرف بزنیم. ببین چی میگی، آیا خودتو توش قهرمان میبینی یا نه خودتو توش یه قربانی میبینی که حالا یه موضوعی هست که جالب قشنگه، آره میگنم تجربه که مجبوری انجام بدی که یه چیزی رو تغییر بدی. حالا ما هم بریم یه تجربه بکنیم، حالا ممکنه 4 روز هم بری بشینی ولی بلندش. بنابراین چک کردن این داستانی که ما داریم ازش تعریف میکنیم بسیار مهمه. پس اگر دیدی توش، اگه واقعا اگه انتخابت نیست که انجام بدی که خب هیچ، من روی سخنم با کسی که میخواد انجام بده و نه فقط مدیتیشن و هر کار. چک کن ببین کدوم صفحات این کتاب توش قربانی قرار گرفتی و قهرمان نیستی، قصه ای نداری توش که جاذب باشه برای حالا خودت، برای مغزت که بخواد اینو انجام بده. اینا رو تغییر بده. مثلا اگر فکر میکنی که مدیتیشن کردن یعنی قید زندگی دنیوی رو بزنی، برو سرچ کن ببین چقدر ما رهبر معنوی در دنیا داریم که وضع مالی بسیار خوبی دارن، بیزینس بسیار موفقی دارن، از صبح تا شب هم دارن کار میکنن. پس بدون که اصلا اینجوری نیست که منافاتی داشته باشه. اگر فکر میکنی که مثلا کسی که مدیتیشن میکنه حتما باید توی فضای خاصی بشینه، لباس خاصی بپوشه، یا توی مثلا یک شهر، یا که مثلا بره هند حتما لب کوه بشینه، بیا من بهت نشون میدم 1000 تا آدمی که توی همون خونه‌ای که زندگی میکنن یه کنجی رو برای خودشون درست کردن، مدیتیشنشون میکنن. یعنی لازمه که یه سری از صفحات کتاب، فکر کن پیشنویس کردی کتابتو، حالا داری میخونی میگی نه این نمیاد به این قصه، از این قصه آدم مدیتیشن کننده در نمیاد، آدم مدیتیشن دوست در میاد. ما میخوایم انجام بدیم دیگه، این صفحه رو عوض میکنم، راجع به مدیتیشن اینجوری مینویسم. حالا جمع کن تمام دلایلی که داری، علمی رو جمع کن، معنوی رو جمع کن، عرفانی رو جمع کن، بیزنس هایی که موفق تر، آدمایی که بهتر حرف میزنن، آدمایی که فکر میکنن حرف میزنن، کنترل احساسی دارن، کنترل هیجانی دارن، آدمایی که فرهیخته تر برخورد میکنن، خلاق ترن. همه اینا رو جمع کن، همه اینا رو جمع کن تا یک کتابی داشته باشی از مجموعه چیزایی که به تو ثابت میکنه تو باید مدیتیشن کنی. نه به اجبار، که با لذت، با انتخاب، با شوق. بنابراین تو این کار رو انجام میدی. حالا من تجربه‌ای که میخوام در عمل در واقع توی این زمینه بگم که خیلی تأثیر داره، چیزای خیلی کوچیکه. مثلا تو یه کنجی از خونه رو انتخاب کن که حس بهتری بهت میده، یا حداقل خنثایی نسبت بهش. دوم، لباسی رو انتخاب کن که دوست داری، که نرمه، نازکه، خنکه، گشاده، نمیدونم نخیه، رنگ روشنی داره که حس بهتری بهش داری. مثلا امروز رفتی بیرون با دوستت توی پارک قدم زدی، بهت خیلی خوش گذشته. یه دونه سنگ، یه سنگ ریزه، یه برگ
هر چیزی که نشونه اون حس خوب اون روزه برات ببر بذار کنار اون کنج. مثلا شمع، حالا لازم نیست بری یه دونه شمع فانتزی خاص بگیری بیاری بذار، یه شمع وارمر، ولی به نیت اون عنصر آتش روشن کن بذار اون کنار. هر چیزی که مثلا ممکنه توی خاطراتت یه چیزایی رو داشته باشی که برای تو اون حال عشق رو یادآوری میکنه، بیار بچین اونجا. یعنی چی؟ یعنی برای خودت یه آلتر بساز. آلتر چیه؟ آلتر یک فضای ما بهش میگیم سیکرت، یه فضای محافظت شده است، یه فضای خوب، امن، مقدس، پاکه که تو زمانی که پاتو اونجا بذاری اصلا حالت تغییر بکنه. اون فضا رو بر خود بساز هر جوری که میتونی. حتما لازم نیست که توش چیز خاصی باشه. این فضا رو بر خود بساز. دوم، از زمان خیلی کم شروع کن. اصلا یه هفته فضا رو بساز، لباس تو انتخاب کن و با شوق پی برو جلو آینه بپوش ببین. فکر نکنی اینا الکیه، اینا قصه میسازه و ما توی این قصه زندگی میکنیم. لباستو پروف کن، اینو انتخاب کن، آماده کن، زمان بذار با یه دیسیپلینی. خب پس من این روز این ساعت مثلا شروع میکنم، یا اگه خیلی زمان دستت نیست یه بازه رو بذار که بعد نشون ندی که نه انجام ندادی، نشون بدی که انجام دادی. از 2 دقیقه شروع کن و وقتی میخوای بری بشینی یک بار حتما خودت تو آینه نگاه کن. چشما شفاف، براق، انگار که داری میری مثلا آره مثلا میخوای بری مثلا با یه آدمی که آرزوت بوده بری دیت، مثلا بهترین آشپز روی زمین برای تو یه قرمه سبزی خوشمزه درست کرده، یا مثلا چه میدونم یک لاتاری بردی، نمیدونم، یه حسی بکن که با اون شوق خودتو تو آینه ببین تو اینی، این ورژن تو میخواد بره مدیتیشن کنه. حالا برو بشین 1 دقیقه فقط نفس بکش، نفسهای عمیق و آروم، بابینی، چشمات هم اگر میتونی ببند، اگه نمیتونی نیمه بسته، اگر باز هم نمیتونی رو به یه دیوار بشین با حالت آرامش. وقتی تموم شد لبخند بزن، چشمتو که باز کردی. و چرا گفتم بگو به خودت 1000% الان حال بهتری دارم؟ چون تو داری این سیگنال رو به مغزت میدی. حالا تا یه مدت توی این ساعت بمون و سعی کن راجبش حرف بزنی، چه با خودت چه با دیگری. عجب آلتری درست کردم. مثلا مامانتو میبینی، مامان فهمیدی 1 دقیقه نشستم مدیتیشن کردم. مثلا همسرتو میبینی یه حالی بود مدیتیشن، انگار یک دوربین 24 ساعته از تو داره فیلم میگیره و تو میخوای توی این 24 ساعت ثابت کنی که مدیتیشن چقدر به تو حال داد. همین. اگر میخوای انجامش بدی. دقیقاً اینجا اون تکراره جاییه که دوباره همون نورونا داره شکل میگیره و هم وصل میشه. کم کم زمان تو زیاد بکن تا بدون فشار. اصلا قرار نیست ما اون والد سرزنشگر باشیم یا اون قاضی دجال باشیم. ما قراره یک مادر مهربون برای بدنمون باشیم. دل به دل بدنت بده. حال نداری نکن. الان این تایم بسته نکن. میگن مثلا چجوری بفهمیم نیم ساعت شد؟ اگه خیلی حساسی ساعت بذار، اگه نیستی برو بشین دل بده، بشین تا ببین کجا داری نشستی. بذار بدن و ذهنت به یک قرار برسه. بذار بشینی. راجع به این قراره حتما باید یک نکته رو بعد بگم. این مسئله نمایشنامه یا قصه دوم قصه مغزمونه. ما حالا به اصطلاح غیر تخصصی خودمون میخوایم توضیح بدیم. مغزمون یه قسمت پایینی داره که مسئول انرژی، من بهش میگم مادرخرج انرژیمون. و یه قسمت دیگه ای که در واقع مسئول تصمیم گیریه. یعنی یه قسمت تصمیم میگیره، یه قسمت انرژی رو خرج میکنه. اگر ما توی سیستمی باشیم، روی فضایی باشیم که توی ترس باشیم، توی اضطراب باشیم و توی اون جنگ و گریز باشیم، و بخوایم تصمیم بگیریم یه کاری رو شروع بکنیم که اون کار انرژی زیادی در واقع بخواد، لذتی توش نداشته باشه و یه جور اجبار باشه، امکان نداره ما این کار برامون روتین بشه.
برای همینه که زمانی که تو هنوز قصه رو نساختی میگیم خب من از نیم ساعت مدیتیشن کردن من به همه هم اعلام میکنی من نیم ساعت مدیتیشن شروع میکنم از امروز. 2 روز انجام میدی بعد دیگه انجام نمیدی، چون مغزت اجازه نمیده انجام بدی. مغز تو باید بقای تو رو حفظ کنه، انرژی محدودی داره. مگه خونه خاله است چیزی که نه لذت داره؟ کلی میخوای انرژی رو حروم کنی بری بشینی مدیتیشن کنی؟ اصلاً. فدای سرم که تو میخوای بری فضای معنوی درست کنی یا بعدن میخوای پلن داری که مغزتو اینجوری بازسازی کن. من الان میخوام انرژی رو خرجتو بکنم، دارم زیادی خرج میکنم، جلوی تو رو میگیره. بعد تو اسمشو میذاری اراده، میگی من اراده ندارم انجام بدم. چه ربطی داره؟ تو برو قصتو درست کن، از زمان کم شروع کن، هر روز تکرار کن، بیا با شوق و ذوق برای عالم و آدم تعریف کن، بهش فکر کن، ببین مغز تو متوجه میشه. حالا تو چیکار میکنی؟ توی میای یه تریکی رو میزنی، یک فریبی رو میدی مغزتو. چیکار میکنی؟ تو تصمیم داری یه کاری رو انجام بدی و میدونی که میخوای 1 ساعت انجام بدی، اما میای از کوچیک شروع میکنی، از تکرار شروع میکنی و از ساده شروع میکنی. وقتی که به مغزت نشون میدی انرژی که کم مصرف میشه، لذت هم که توش هست، دوپامین داره، همیشه هم که تکرار میشه، حالا مغزت بهت مجوز میده. حالا اون مادر خرج انرژی میگه بگیر، برو خرجش کن. و این میتونه حالا تداوم داشته باشه و بعد تو آخرش میرسی به مثلا نیم ساعت 1 ساعت هر چقدر دلت میخواد و میگی من اراده دارم انجام میدم. نه، تو قصه تو هماهنگ کردی، از کوچیکم شروع کردی، به مغزت هم ثابت کردی که آقا نترس، قرار نیست من زیاد انرژی خرج بکنم. حالا به تو مجوز داده. یه دفعه بعد یه مدت میبینی یه روتینی داری که حاضری به خاطرش از همه چی بزنی، که چقدر برات زیباست و مشتاقانه بری و چقدر مشتاقانه میری این کارو میکنی و پشتش هم هیچ خواسته و هیچ منیت و هیچ چیز خاصی نیست. اگر کل زندگیت یه طرفه، اون یه طرفه. بعد متوجه میشی این بیشتر مهمتر از همه قسمت‌های زندگیته. متوجه میشی این شاکیلید قصه هاته. کجا بودم؟ از کدوم ظرفی داشتم آب میدادم به گلدونای خونم؟ این چه ظرف کثیفی بود که دستم گرفته بودم و فکر میکردم که دارم در واقع پرورش میدم؟ برمیگردی به اون جایی که بودی. حالا اثرش میاد روی همه اعضای خانواده دور و بر تو. نخواه که بقیه مدیتیشن کنن، انقدر نشین ادوایس بده که بیاین مدیتیشن کن، این خوبیاره. تو قصه خودتو بازی کن. بقیه وقتی تو رو میبینن که تو قهرمان این قصه ای، لذت تو رو میبینن، تغییرات رو توی عمل کرده تو میبینن، خودشون میان شروع میکنن این کار رو میکنن. نکردن هم مهم نیست، چون ما اصلا تو مسیر دیگران که قرار نیست دستکاری کنیم. ما قراره اون چیزی که تجربه میکنیم و بگیم، شیر کنیم، بقیه ببینن. حالا تو خواه پند گیر، خواه ملال، این دیگه دست من نیست. 2 سوال کوتاه دارم که از شما بپرسم. سوال کوتاه دیگه رو حذف کردم برای اینکه بحثمون خیلی طولانی شده، بتونیم زمان رو مدیریت کنیم. بریم به کودکی شما. اگر میتونستید با مریم کوچکی که قراره تمام تجربه های زندگی شما رو تا امروز تجربه کنه صحبت کنی، چه نصیحتی براش داشتی؟ چه جوری آمادش میکردی؟ شاید اولین چیزی که بهش میگفتم این بود که زندگی رو زندگی کن، بدون اینکه دنبال به دست آوردن چیزی باشی. اگر کسی بخواد با شما ارتباط داشته باشه یا فعالیتاتون رو دنبال کنه، کجا میتونه به شما دسترسی داشته باشه؟ من یه پیج اینستاگرام دارم و یه کانال تلگرام که حالا گاهی اگر صحبتی هست یا مدیتیشن هایی که در واقع ضبط میشه اونجا پست میشه. اون آدرس رو ما به صورت زیرنویس هم روی این ویدیو قرار میدیم که احتمالا الان دارین میبینید آدرس رو، و همین که در توضیحات برنامه قرار خواهیم داد. گفتین مدیتیشن، دوست دارم که یه کار مشترک مدیتیشن هم با هم انجام بدیم اگر لطف کنین و مایل باشین. حتما، چرا که نه. بالاخص مدیتیشنی که ناظر فکرامون باشیم. حتما. مریم جان، سپاس از شما، از این همه اطلاعات خوب، از اینکه وقت گذاشتید و کاملا مشخصه که از جونن دلن با ما شیر کردین، با ما به اشتراک گذاشتین نگاهتون رو، تجربتون رو. سپاسگزارم از شما.
اگر جایی از این گفتگو قلبتون رو لمس کرد، با لایک کردن، کامنت گذاشتن و با اشتراک گذاشتن این ویدیو میتونید نوری باشید در مسیر راه دیگران. ما همیشه بیشتر از آن چیزی بودیم که فکر میکردیم. هیچ مگو جز سخن عشق مگو، هرچه جز این است بدن. هیچ مگو، هیچ مگو. سخن رنج مگو جز سخن گنج مگو. هیچ مگو. آن دم که تو را هیچ مگو آمده است، در هیچ نظر کن. هیچ مگو.